هموطنان گرامی، بیننده های عزیز، امروز اشعار استاد خلیل الله خلیلی، این شاعری که اکثرا وی را شاعر دردهای مردم افغانستان نام گذاشتند، شخصیت وی را در آینه اشعارش می توانید بیابید. وی با وطن و وطندارانش و مجاهدین پابرهنه چنان که خودش می فرماید عشق می ورزید و دوستی داشت. خواجه شیراز لسان الغیب در باب دوری از وطن ناله سر می داد که چرا نه در پی عزم دیار خود باشم، چرا نه خاک سر کوی یار خود باشم، غمی غریبی و غربت چه بر نمی تابم، ما شهر خود روم و شهر یار خود باشم. استاد خلیل الله خلیلی که فراق وطن و دوری از وطن همچون مار وی را نیش می زد، آرزوی برگشت به وطن را داشت و می خواست که در جوار تربت این بی وطنان تربت پاکش باشد. چون به غربت خواهد از من پی که جانان نقد جان، جا دهیدم در کنار تربت آوارگان، گور من در پهلوی آوارگان بهتر که من، بی کسم آوارم بی میهنم بی خانمان، همچون من اینجا با گورستان غربت خفته است، بس جوان بی وطن بس پیر مرد ناتوان، کشور من سخت بیمار است آزارش مده، زخمه ها دارد نمک بر زخم او کمتر فشان، از برای مدفن من سینه خاکش مدر، بهر من بر خاطر زارش من بار گران، داغ ها دارد من بر سینه‌اش داغ دیگر، دردها دارد دیگر بر پیکرش خنجر مران، رقص رستان از لحد خیزم اگر آرد کسی، مشتخاری از دیار من بر رسم ارمغان، ای وطن داری مبارک پی اگر اینجا رسی، جز خدا و جز وطن حرف میاور بر زبان. استاد خلیل الله خلیلی در داغ و درد دوری از وطن فریاد ناله سر می زاد. من بی وطن که دور ز آغوش مادرم، بنشستم بر آتش در خون شناورم، نی خاک جای می دهدم نی فلک پنا، نی مرگ می کشد ز کرم تنگ در برم، این کاخهای سرزده بر سقف آسمان، کفر است اگر به خاک در دوست بشمرم، خاکی که پروریده مرا دوستان کجاست، من خاک دیگران چی کنم خاک بر سرم. استاد خلیل الله خلیلی چنان با وطن و وطندارانش عشق می‌ورزید که نه تنها که دوست داشت مردم وطنش را و خاکش را، حتی وی با چنان اشعار جانگداز وطن را به ستایش و پرستش گرفته بود که قابل تمجید و ستایش است. داند خدا که بعد خدا می پرستمت، هان ای وطن مپرس چرا می پرستمت، ذرات هستیم ز تو بگرفته است جان، چون برتری ز جان همه جا می پرستمت، چون پرشکسته مرغ که از آشیان جداست، اینک ز آشیانه جدا می پرستمت، با آن همه مصیبت زندان که دیده ام، با گونه گونه جور جفا می پرستمت، از یاد سنگری که سرفراز مردمان با خون خیش
کرده بنا می پرستمد، هم با سریر خامه و هم با زبان دل، هم آشکار و هم به خفا می پرستمد. استاد خلیلی از جور و ظلم و اجحافی که بر وطن ما می رفت، استاد دادگران تاریخ و لشکرکشان بی فرهنگ که وطن ما را به خاک خون کشانده بودند، قشون سرخ بی رحم روس بر وطن ما چنان ظلم و جور را روا می داشت که سنگ سنگ وطن ما فریاد میکرد، استاد خلیل الله خلیلی همراه با مردم ما و با وطن ما و با وطنداران ما فریاد میکرد. این خاک تربخون شده ماتم سرای کیست؟ و این مرغ پرشکسته دل بینوای کیست؟ چون اژدها گرسنه زدشهای آهنین، بمهای مرگبار به صحن فضای کیست؟ در کوی بام کیست که بارد تگرگ مرگ؟ صد گونه زهر ریخته در آبهای کیست؟ زنجیرها بداد از پولاد آتشین، بر پا و دست دختر و بی‌دست پای کیست؟ فریاد خلق سوی فلک رفت روز شب، یک بار کس نگفت که آنجا صدای کیست؟ دوستان گرامی، استاد خلیل الله خلیلی، این شاعر وطن و این شاعر دردمند و خداشناس و وطن دوست ما که قابل تقدیر و ستایش است و قابل آفرین است، در باب نوروز که تراوت و شادابی می آورد و مردم را به فرحت و خوشحالی دعوت می کند، طبیعت زیبا می شود، گلها سر می زند، بلبلان نوا سر می دهند، شادابی و خوشی در طبیعت حکم فرما می شود. اما استاد خلیل الله خلیلی در زمانی که وطن ما به اشغال لشکر سرخ و شوروی در آمده، بهار را می گوید که این سال وطن ما دیگر اون تراوت و تازگی را ندارد، ای بهار به سرزمین ما قدم مگذار. فریاد می زند استاد خلیلی بزرگ، گوید به نوروز که این سال نیاید، در کشور خونین کفنان ره نگشاید، بلبل به چمن نغمه شادی نسراید، ماتم زدگان را لب پرخنده نشاید، خون می دمد از خاک شهیدان وطن، وای ای وای وطن، وای وطن، وای. گلگون کفنان را چه بهار و چه زمستان، خونین جگران را چه بیابان چه گلستان، در کشور آتش زده در خانه ویران، کس نیست زند بوسه بر رخسار یتیمان، کس نیست که دوزد به تن مرده کفن، وای ای وای وطن، وای وطن، وای. از سینه هر سنگ تو خون می دمد امروز، از خاک تو مستی و جنون می دمد امروز، آن لاله چه دیده کنگون می دمد امروز، وان سبزه چرا زرد زبون می دمد امروز، سرخ است بخون پا و سر و سمنی، ای وای ای وای وطن، وای وطن، وای. ای برهنه پا سر و سرفراز توی تو، سردار سزاوار به هر ناز توی تو، دشمن شکن و فاتح و سرباز توی تو، فرمانده این خاک ز آغاز توی تو، غیر از تو کسی نیست در این مرز کهن، وای ای وای وطن، وای وطن، وای وطن، وای. با اندازه که استاد خلیل الله عزیز و گرامی و بزرگ بر آل زار وطن ما فریاد می کشید و وا ویلا سر می داد، بر بهاران وطن ما طعنه می زد که
چه حال شده که در دامان تو ای بهار گل نمی روید بلکه موج خون سرازیر است و تلاطم دارد. وطن آمد بهار امروز نبینم گل به دامانت، نیاید نغمه شادی زمرغان غزل خانت، به جای موج خون می جوشد از رود کفالودت، به جای لاره روید داغ از طرف بیابانت، غریو شیر می آید به جای غلغل مرغان، مگر آتش زده صیاد ظالم در نیستانت. وطن ای مأمن من، مادر من، آشیان ما، بهار آرزوی ما، بهشت جاویدان ما. استاد